یه جمله‌ای هست میگه اگه اولش به آخرش فکر نکنی، آخرش مجبور میشی به اولش فکر کنی. به نظرم مهمه اولا بشینید فکر بکنید ما چرا دنبال تریدیم؟ به ترید داریم پناه میبریم. اول ویدیو توضیحاتی دادم. ترید برای ما جاییه که خیالمون راحته، با آدم‌های دیگه در رقابت به اون شکل نیستیم، رانت توش وجود نداره، عدالت توش وجود داره، با آدم‌های دیگه سر کله نمیزنیم. به ایران، اوضاع اقتصادی ایران، تحریم‌ها، داستان‌های مسخره‌ای که ماها داریم ربط پیدا نمی‌کنه. ما اونجا یک آزادی رو داریم تجربه می‌کنیم که برای ما اعتیاد آوره. تریدم نمیشه، ازدواج خوبم نمیشه، کار دیگه خوبم نمیشه، روابط دوستانه خوب منم نمیشه، تناسب اندام منم نمیشه، غذا خوردن منم نمیشه. همه اینا خراب میشه. یادتون باشه وقتی من میرم تو فاز اعتیاد به دوپامین، ضرر نمیتونم تحمل بکنم، روانشناسی میریزه به هم، تمرکز من میاد پایین، یعنی رکن اصلی یک تریدر به هم میریزه و سیستمم الان مکانیکی میشه. سلام مجدد، امیدوارم خوب باشید. اول از همه بگم که کانال تلگرام و اینستاگرام ما رو حتما دنبال بکنید. محتوای ما اونجا متفاوته با یوتیوب و میتونید کلید واژه‌هاتون رو سرچ بکنید. بدون فوت وقت بریم سراغ موضوع امروزمون. موضوع امروزمون با یه آزمایشه که در مورد کوکائین انجام شده، اما به نظر من کمک میکنه بهمون. چرا؟ حس کردید که ماها، نمیگم علاقه نداریم، شاید علاقه هم داشته باشیم، شاید خیلی چیزها، اما انگار یک اعتیادی هم به ترید داریم. خب یک پناهی هم به ترید میبریم. ترید برای ما جاییه که خیالمون راحته، با آدم‌های دیگه در رقابت به اون شکل نیستیم، رانت توش وجود نداره، عدالت توش وجود داره، با آدم‌های دیگه سر کله نمیزنیم. به ایران، اوضاع اقتصادی ایران، تحریم‌ها، داستان‌های مسخره‌ای که ماها داریم ربط پیدا نمی‌کنه. ما اونجا یک آزادی رو داریم تجربه می‌کنیم که برای ما اعتیاد آوره. درسته؟ خب حالا این آزمایش جالب میشه. اگه فیلم پابلو اسکوبار نارکوها رو دیده باشید، اوایلش یه آزمایشی رو داره میگه که واقعا انجام شده در مورد کوکائین. اولا چرا میگم کوکائین؟ بارها توی کانال تلگرام هم سرچ بکنید در موردش توضیح داده بودم. به خاطر اینکه کوکائین تنها مواد مخدریه که کلا داستانش، به قول جوونا، فازش و اتفاق فیزیولوژیکی که توی بدن رقم میزنه با بقیه مواد مخدرها فرق داره. کوکائین نه برای شما توهم ایجاد میکنه، نه مثل تریاک و چیزهای سنتی یا حتی مثل صنعتیایی مثل شیشه و اینا، اصلا اون شکلی نیست. حالا این که اینقدر دارم میگم نه اینکه خودم تا حالا مصرف کرده باشم، نه، از نظر پزشکی کوکائین اعتماد به نفس و دوپامین و حس خوب ایجاد میکنه. خب همون حسی که در موفقیت ها به ما دست میده، زمانی که اعتماد به نفسمون زیاده دست میده، زمانی که یک رابطه جنسی خیلی خوب داریم به ما دست میده، اونو داره ایجاد میکنه. خب اصلا جالبه، ترک کوکائین هم خیلی با بقیه متفاوته. تو بقیه جاها میخوان این سم از بدن دفع بشه اصطلاحاً، تو کوکائین مشکلی اینه اصلا روان طرف به هم میریزه. درسته؟ حالا یه آزمایشی کرده بودن که اگه اول فیلم نارکو هم دیده باشید، که طبیعتاً این خب تا خیلی سالها بود. چی بود؟ اینکه یک موشی اگه براش یک آبی رو گذاشته بودن که آغشته به کوکائین بود یا آب معمولی، و این موش انقدر این آب رو میخورد، یعنی انقدر کوکائین رو مصرف میکرد. حالا طرق مختلفی هم آزمایش کردن، یه بار با آب بوده، یه بار خود کوکائین بوده. و تو این آزمایش خیلی جالب بود که موش کوکائین رو به هر چیزی ترجیح میداد، حتی رابطه جنسی، حتی غذا خوردن، و انقدر این کارو میکرد که اووردوز میکرد. یعنی نرخ اووردوز تو این آزمایش 100% بود. خب همه اینجا چی فکر میکنیم؟ این به خاطر اعتیاد به کوکائین. کوکائین خیلی چیز خوبیه. بچه چند سال پیش اومده یه آزمایش جدیدی انجام شده، اینجا میخوام برسیم به کار خودمون رو ترید، که کلن تمام تفکر ما رو در مورد اعتیاد برده زیر سوال. خب اصلا دیگه اعتیاد اون چیزی که ما فکر میکنیم نیست. آزمایش چیه؟ اومدن موشه رو گذاشتن، قفسش رو بزرگتر کردن، اسباب بازی براش گذاشتن، چند تا موش دیگر رو براش گذاشتن، چندین مدل غذا براش گذاشتن. یعنی اومدن یک امکاناتی براش فراهم کردن، خوشحالی، تفریح، حس خوب رو براش فراهم کردن. باز قفسه ها، ولی قفسه بزرگتر اینجوری. مجدد براش آب آغشته به کوکائین گذاشتن. اون موش هیچ وقت کوکائین رو مصرف نکرد و نرخ اووردوز شد 0. ببین، نه 1%، 0. یعنی این موشه وقتی 4 تا چیز خوب دیگه داشت، با اینکه هنوز تو قفس بود،
اما دیگه کوکائین مصرف نکرد. این چی رو نشون میده؟ این نشون میده مشکل از کوکائین نیست، مشکل از قفس منه. درسته؟ خب این تا اینجا این. پس ما اگر به چیزی اعتیاد پیدا میکنیم، چه مواد مخدر، چه پورنوگرافی، چه ترید، چه هرجی، چه به یه آدم، به یه شخصی، خب بعضیا اعتیاد پیدا میکنن. درسته؟ این نشون میده مشکل از اون طرف نیست، مشکل از اون کار نیست، قفس من مشکل داره. بریم سر کار خودمون. بچه‌ها یه اصطلاحی هست در کسایی که کار میکنن روی ترک اعتیادها. حالا اعتیاد چه میتونه مواد مخدر باشه، چه چیزهای دیگه، اعتیاد به قمار، نمیدونم چیزی. میگن این آدم‌ها پناه بردن. مشروب خوردن تو حالت عادی خیلی ها میخورن، چیز بدی شاید نباشه. حتی خواب، ما هممون داریم میخوابیم. چیزی که خطرناکش میکنه پناه بردن به مشروبه، پناه بردن به خوابه. من میخوابم چون نیاز دارم و دوست دارم، یا میخوابم تا از بیداری فرار بکنم. دیدین بعضی روزا اینقدر بیحالیم که حتی حوصله دستشویی رفتن نداریم؟ اون خطرناکه. حالا بریم سراغ کار خودمون. ما چرا دنبال تریدیم؟ به ترید داریم پناه میبریم. اول ویدیو توضیحاتی دادم. آقا من این که میگم کارگزاری WM مارکت بیمه 5 میلیون یورویی داره، اصلا میدونید به چه دردی میخوره؟ تا حالا به این فکر کردید چی رو بیمه کردن؟ این رو بیمه کردن، چون این اتفاق در طول این سالها افتاده. چیزی نیست که هر هفته رخ بده، ولی خیلی اتفاق ما دیدیم که افتاده. آقا سرور اینا آتیش بگیره، منفجر بشه، هر اتفاقی بیفته، یه کارمندشون برای شما آزاری ایجاد بکنه، حساب‌ها رو دستکاری بکنه، اینا بیمه دارن و تمام تعهدات مالیشون رو پاس میکنن. این بیمه به این درد میخوره. یعنی ما دیگه نگرانی نداریم در مورد هر اتفاقی که تو این شرکت داره میفته. میگم زلزله بیاد اونجا کن فیکون بشه، موشک بخوره، پولمون، معاملاتمون با تعهد سر جاش. من دارم ترید رو انجام میدم به خاطر اونها یا به خاطر اینکه فکر میکنم کار دیگه ای نمیکنم، نمیتونم بکنم؟ این خیلی بده، این ترسناکه. ببین شاید در واقعیت هم همین باشه، شاید الان علی سعدی هم نمیدونم، حتی در مورد خودم فکر میکنم بعضی موقع نمیدونم، حالا با اینکه خب 4 تا تخصص دیگه دارم اگه با من آشنا باشید، ولی واقعا نمیدونم. خب ولی من میگم حتی اگرم اینجوری باشه، این که من اینو باور بکنم خیلی خطرناک میشه از نظر ذهنی، از نظر روانی. تمرکز من میاد پایین، نمیتونم اون مسیر رو درست برم جلو. پس اولین موضوع، قفسمون رو بزرگ کنیم و درست کنیم، زندگیمون رو درست بکنیم. من نباید تمام لذت زندگیم و حس موفقیت زندگیم گره بخوره به ترید. خب اوکی، واقعا من چه تو ترید چه در بیزینس دیگه ای وقتی که من موفق بشم میتونه بزرگترین موفقیت زندگی من و بولترینش باشه، چه ترید باشه چه کار دیگه، اوکی قبول دارم. ولی در این مسیر و پروسه نباید اینجوری باشه. قفسمون رو درست کنیم، زندگیمون رو درست بکنیم. میتونه لذت‌های خیلی کوچیک باشه. مغز فرق بین لذت کوچیک و لذت بزرگ رو نمیفهمه. یه بستنی خوردن هم همون حس رو در مغز ایجاد میکنه تا یه موفقیت بزرگ. خب یادتون باشه وقتی زندگی من بد باشه، تریدم نمیشه، ازدواج خوبم نمیشه، کار دیگه خوبم نمیشه، روابط دوستانه خوب منم نمیشه، تناسب اندام منم نمیشه، غذا خوردن منم نمیشه، همه اینا خراب میشه. پس من باید مواظب این باشم و بهش فکر بکنم که نگاه و وقتی دارم من ترید میکنم و این کار رو انجام میدم صرفا دنبال ارضا کردن نیاز به دوپامینم یا نه واقعا اینجا اومدم یه کاری بکنم که ارزش افزوده ایجاد بکنن. بچه‌ها خیلی الان همه اینایی که در فضای مجازی دارن تولید محتوا میکنن و حتی شرکت‌هایی مثل پراپ، دقیقاً اینا اصلا بیزینس پلنشون رو اینه که شماها دوپامین فقط ترشح بکنید. چه اون محتوایی که میاد میگه ریسک ریوارد بالا، بیا من یه موقعیت گرفتم 4 RPT توش گرفتم، ریسک ریوارد 4 گرفتم، چه پراپ ها که میگه بیا $50 بده حساب $5000 بهت بدم فلان همه اینا همینه، همش هیجانه. خب چه اونایی که میگن بیا این ارز رو میخریدی اینقدر برابر میشد، یا میگن بیا بیت کوین رو اگه فلان سال از دست دادی الان بیا اینو بخر. همه اینها بیزینس پلنشون روی دوپامین و اعتیاد من و شماست. پس باید مواظبش باشیم. یادتون باشه وقتی من میرم تو فاز اعتیاد به دوپامین،
ضرر نمیتونم تحمل بکنم، روانشناسی میریزه به هم، تمرکز من میاد پایین، رکن اصلی یک تریدر به هم میریزه و سیستم هم الان مکانیکی میشه. پس من باید حواسم باشه که با یک نگاه درستی اپروچ بکنم و به این کار نزدیک بشم. دیدین بعضیا گیج میزنن، انقدر استرس دارن، یه کار ساده، یه جمله ساده رو یادشون میره توی ترید. مثلا من دانشجو داشتم بعد 5 سال یه جمله خیلی عادی که آقا ما نرخ بهره رو هم میگیریم یادش رفته. چرا؟ خب این که نکته پیچیده ای نیست، تو خود کلاس هم گفته شده، خب در لفافه گفته نشده. این چون من دارم رو اون دوپامین کار میکنم، کارهای هیجانی. خب اینو بهش حواسمون باشه. بچه واقعیت رو ما اگه بخوایم باهاش روبرو بشیم جرأت میخواد، ولی به نظرم هزینه‌اش کمتره. یه جمله‌ای هست میگه اگه اولش به آخرش فکر نکنی، آخرش مجبور میشی به اولش فکر کنی. به نظرم مهمه اولا بشینید فکر بکنید لذت‌های دیگه زندگی رو هرچند ساده، من نمیگم کار عجیب غریبی بکنید، حتی غذا خوردن که دوست دارید یا حتی خیلی کارهای دیگه، خب چیزای ساده، اونها رو در زندگیتون احیا کنید. دوما به تریده به شکل درستی نگاه بکنید. یه چیزی که قبلا میگفتم، اگه حساب دمو مثل ریل براتون جدی نیست، حق ندارید برید رو حساب ریل، چون باز همینه، چون حساب دمو برای شما دوپامینی ایجاد نمیکنه. اجرای درست سیستم خوشحالی که برای من ایجاد میکنه جنس دوپامین نیست. اصلا قسمتی تو مغز که داره اون لذت رو ایجاد میکنه قسمت متفاوتیه. معمولا لذت‌های طولانی مدت‌تر همراه با آرامش ایجاد میکنه، نه لذت‌های همراه با آدرنالین و افزایش هیجان. شما وقتی یک موفقیتی رو در یک پروسه، کاری که براش مثلا 5 سال زمان زحمت کشیدی، اون لذته فرق داره با اون لذتی که میری شهربازی، هم اونجا هم لذت داری دیگه، تفاوتش رو میبینید. پس مهمه که من این رو حسش کنم، فکر کنم در مورد خودم و بیام درستش کنم، قفسم رو درست بکنم، نگاه من به ترید درست بکنم. بارها گفتم ترید مثل بیزینس های دیگه یه بیزینسه، هیجانی نشید، منطقی فکر کنید. همین. ممنون که وقت گذاشتید. خداحافظ.